خب توی این قسمت میخوایم بریم سراغ گاردنینگ یا همون باغبونی و نگه داشتن گل و گیاه و این چیزا. و دلیل اینکه من این موضوع انتخاب کردم این بود که چند وقت من خیلی زیاد علاقه‌مند شدم به گل و گیاه و داشتنشون و مراقبت ازشون، هرچند که قبلا هم دوست داشتم ولی خب خیلی خراب میکردم. اما دیگه این دفعه حسابی حواسمو جمع کردم، حسابی اطلاعات جمع میکنم که قراره با هر گل و گیاهی چطور بهش آب بدم، چطور ازش نگهداری کنم و همه اینها. حالا من که اینا رو داشتم نگهداری میکردم گفتم که چرا یه ویدیو نسازم که راجع به گل و گیاه، اسمای گل‌های مختلف، گیاهای مختلف و همچنین وسایلی که موقع باغبونی نیاز هست داشته باشیم و در کل استفاده میشه به انگلیسی صحبت کنیم. حالا توی این ویدیو میخوایم با هم دیگه چند تا وسیله متفاوت راجع به باغبونی یاد بگیریم، اسم کلی گل و گیاه یاد بگیریم و بزن که بریم. میخوام چند تا اینستراکشن راجع به 2 تا از گیاهایی که دارم هم بخونم که ببینیم مثلا این گلا رو چطور نگه میداریم و خب چند تا کلمه جدید هم توی اینها میتونیم یاد بگیریم. پس اینو فعلا میذارم اینجا برای بعدنه. بریم سراغ کلمه هامون. اولین کلمه هایی که داریم، شما یه ذره برو اینور. خب flower bed، flower bed، باغچه، flower bed، باغچه. shovel، shovel، بیل، shovel، بیل. gardening fork، gardening fork، gardening که یعنی همون باغبونی و باغداری و گل و گیاه و اینا. فورک هم که یعنی چنگال. این چنگال بزرگا هستن که یه سرای خیلی بزرگی دارن برای باغبونیه. این همونه دقیقا. axe، axe، تبر، axe، تبر. rake، rake، شنکش، rake، شنکش. خب کلمه های بعدیمون seed که همون تخم گل میشه. وقتی که پاکت تخم گل یا گیاه میگیرین هم بهش میگن seed packet، seed packet. بعد از اون نرسری داریم که گلخونه میشه nursery، nursery. از کلمه نرس میاد، یعنی یه جاییه که انگار دارن ازش محافظت میکنن. توی گلخونه هم از گل و گیاهای متفاوت محافظت میشه، پس nursery. tap، tap، همون شیر آب. fertilizer، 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 کودی که استفاده میکنیم برای گل و گیاه. fertilizer. lawnmower، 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 همون دستگاه چمنزنیه. و wheelbarrow، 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 فرغون، wheelbarrow، فرغون. حالا قبل از اینکه بریم اسم کلی گل و گیاه و اینا رو یاد بگیریم، بذارید من براتون 2 تا از اینا رو بخونم. اینو بکنمش نوشتهش مشخص باشه. خب صدلاش خودم بره. خب این 2 تا، من 2 تا گل و گیاه خریدم. یکیش این بود، یکی دیگهش این کورن پلانت بود. یکم شبیه همن ولی فرق میکنه. این گیاه ذرت کورن پلانت. خلاصه بعد هر دفعه که مثلا اینجا گل و گیاه میخری، خب یعنی هر جایی نگاه میکنه آدم ببینه به شرایط خونش میاد اینا یا نه. مثلا همیشه میگن قبل از اینکه بخواین یه گل گیاهی چیزی بیارین تو خونه، نگاه کنیم ببینین که دقیقاً کجای خونه میخواین بذارینش که ببینین محیط مناسب اون قسمت چجوریه. برای من یه جورایی چون نور زیاد تو خونه نمیفته، من همیشه یعنی هیچ گیاهی که فول لایت نیاز داشته باشه نمیتونم داشته باشم. یعنی اینکه اینا چطوری هن؟ bright light، medium light or full light نیاز دارن. داشتم میگفتم که bright light داریم، full light داریم و medium light. خب وقتی که full light داریم یعنی اینکه کاملا نور خورشید بهش بتابه. اینجا می نویسن معمولا 6 تا 8 ساعت. ولی وقتی که medium light داریم، medium light یعنی اینکه مثلا یه پرده جلوشه، جلوی نور خورشیده، یه چیزی یه کوچولو پوشونده جلوی نور خورشیدو. ولی وقتی که bright light داریم یعنی که نور
در اون حد شدید نیست، فول لایت نیست، ولی چیزی هم جلوشو نگرفته. خلاصه من میتونم این دوتا رو داشته باشم توی خونه. و حالا ببینیم در مورد مثلا corn plant چه چیزی اینجا نوشته. یه اینفورمیشنی روش نوشته why buy، چرا بخریمش. easy to grow، یعنی که راحت میشه پرورشش داد. attractive foliage، یعنی اینکه شاخ و برگاش و اینا خوشگل هستن، مثلا این نیستن، این گیاه یه چیز دیگه است. برگاش خوش رنگ هستن. این دلیلای آورده که مثلا همچین چیزی رو بخوای بخری. بعد یه تیکه هم نوشته upright، یعنی که به صورت مستقیم رشد میکنه میره بالا. upright. و پشتش راجع به care and maintenance نوشته شده، یعنی که چطور ازش نگهداری کنیم. temperature که باید بین 60 تا 85 فارنهایت باشه. So the temperature needs to be between 60 to 85 Fahrenheit. و بعد از اون برای مراقبت یا care باید keep soil drier in winter. Keep soil drier in winter. یعنی نوشته که مراقب باشین که خاکش توی زمستون خشکتر باشه. چرا؟ چون در کل توی زمستون کمتر هم آب میدیم. fertilize یعنی اینکه کود هم ماهی یک بار بهش بدیم. once a month fertilize. و در آخر هم water نوشته که prefers well drained soil، یعنی اینکه وقتی که کاملا خاکش خشک شد اون زمان بهش آب بدیم. و معمولا هم اینطوریه که در واقع باید مثلا 1 یا 2 اینچ انگشت رو فرو ببریم مثلا توی خاک و اینجوری با دست بکشی ببینی اگر هنوز آب داره نباید بهش بدی، و الا روتسش یا همون ریشه هاش رات میشن، یعنی اینکه فاسد میشن. خیلی خوب، من عمدن کلمه انگلیسی استفاده میکنم. خلاصه برای این یکی دوباره نوشته why buy because it adds a finishing touch، یعنی که دیگه کار آخریه که باید بکنی تا خونت خوشگل بشه. و attractive foliage یعنی اینکه همون شاخ و برگاش و اینا خوشگل هستن. و برای کیرش هم temperature 65 تا 90 هست فارنهایت. و care do not allow to stand in water یعنی که نذار آب زیاد جمع بشه تو آب بمونه اصلا. fertilize when actively growing یعنی هر وقت دیدی داره بزرگ میشه اون موقع بهش کود بزنیم. water thoroughly کاملا. dry out moderately between waterings پس باید کاملا بهش آب داده بشه. thoroughly dry out moderately between waterings. این یکیه لازم نیستش که کامل خاکش خشک بشه تا بهش آب بدی، دوباره بایدم کامل بدی و بین وقفه هایی که آب میدی هم لازم نیست کاملا خشک بشه، moderate باشه. خیلی خوب، حالا که یک مقداری راجع به این اینستراکشن ها خوندیم و من همیشه اینا رو نگه میدارم که بدونم با اینا چطور برخورد کنم. خیلی خوب، حالا بریم سراغ اسم گل و گیاه. خب بریم سراغ اسم گل و گیاهامون. violet بنفشه. buttercup آلاله. geranium
geranium geranium گل شمعدونی jasmine jasmine گل یاس که اسم همون اسمی که خودمون داریم یاسمن هم همون جزمن میشه. lotus lotus درخت صدر گیاه صدر lotus forget me not forget me not گل فراموشم نکن forget me not فراموشم نکن. daffodil daffodil گل نرگس زرد daffodil. خب لیست بعدی که من اینجا آماده گذاشتم daisy daisy or sunflower daisy or sunflower گل آفتابگردون daisy اسمم هست. tulip tulip گل لاله tulip گل لاله. orchid orchid نه orchid تولیپ نه tulip tulip orchid orchid. lavender استخوان lavender استخوان که اینجا lavender و lavender oil همه اینا خیلی استفاده میشه. بوی استخوان و روغنش و اینا خیلی مرسومه، نه همه جا میبینم. یا مثلا اسانسش به نمیدونم مثلا دستمال مرطوب کننده و این چیزا لوندر خیلی چیز مرسومی هست. لیلی سوسن لیلی سوسن. بلوبل بلوبل گلای استکانی که معمولا هم آبی هستن بلوبل. خیلی ممنونم که این قسمت هم با من بودین. قسمت سبز رنگی رو داشتیم. یادتون نره که اگر گل و گیاه بیشتری میدونین حتما توی کامنت بذارین تا بقیه هم بخونن یاد بگیرن، منم یاد بگیرم. و اینکه لایک کنین، شیر کنین، سابسکرایب کنین و کامنت بذارین. همچنین اگر هر سوالی دارین، هر چیزی میخواین یادمون بدین، اطلاعات بیشتر حتما یادتون باشه توی کامنت ها برامون بذارین. متشکرم.